دوران بقا و باد صحرا بگذشت. هی خوبی و خشی و زشت و زیبا. رسیدیم به بازار اشکاشم. بازاری است که قسمت بازار به نظرم سرک خامه است. تا یک استقامتی را که میرن خامه است. طبعا اینجا موتورهای زیادتر استاد میشن. ما مجاهدین امارات اسلامی را اینجا دیدیم. امروز اینا صحبت‌های داشته باشیم ببینیم که اینا چی میگن در بازار گشت و گذار میکنن، چه رقم از قصه بازار بر ما کنه، همچنان از وطندارا چه رقم امروز اینا صحبت‌های میکنن، چه رقم از من باور دارم کلشون از خود بدخشان هستن، طالبای خود بدخشان هستن. یگان صحبت‌هایشون می داشته باشیم. سلام، مونده نباشین. جور باشه سه. نامتون بگوین. عبدالاحمد هستم از ولسوالی اشکاشم سه. عبدالاحمد از ولسوالی اشکاشم. همینجا زادگاهتان است یا از ولسوالی‌های دیگه اینجا؟ همینجا هستیم سه. از همین اشکاشم سه. بسیار خوب. چه رقم است وضعیت امنیتی اینجا؟ بسیار خوب است. بسیار خوب میگذرد. دیگه هیچ مشکلی نیست. بسیار گزمام دارین؟ گزمه داریم. بسیار دیگه مردم رویای خوب داره قدیم مجاهدین دیگه بسیار به خوبی میگذره سه. خود شما چی کچون خنده و مذاق ساتیری دارین؟ چون دیگر هر چیزی که از اخلاق قدیم مردم کار میگیریم بسیار یعنی مردم قدیم اون رویای درست داره دیگر هیچ مشکلی نداره با مردم سه. بسیار خوب بسیار خوب. یک راز از این مردم بدخشان بر ما بگوین چرا شیرین زبان هستن اینا؟ والا خیلی طبیعت است دیگر مردمی بسیار یک مردمی که آسانیستن مردمی دیگر ایتو شیرین صحبت میکنن ماشاءالله. بله آسیبا یا به نظر من مزه شورچای مونده با مو خاطر خیلی ها دیگه مزه شیرچای دیگه در بدخشان رواج است دیگه. مزه شورچای شما را شیرین زبان تر ان شاء الله. میمون نوازی مردم سمت بدخشان اصلا شورچای منشش بدخشان است. از اینجا بالاخره به بعض ولایت‌های دیگی که نزدیک به بدخشان هستن مثلا تخار، مثلا کندوز، بغلان این طرف هم که نال میمون میشن شورچای آماده میکنن. بله آسیبا شورچای بدخشان دیگه نام داره با چندین قسم شورچای هست از اینا. چند قسم هستیم؟ یک قسم است چند فرق میکنه طعم قسم دیگه نمک هم است و دیگر بورار هم قطعی شیرگت میکنن شورچای میکنن و دیگه چهارمغز هم است در بدخشان. خب چهارمغز اصلا دو قسم است، شیرینش هست که شورش با دم شورش به نظرم چهارمغز من دادن در شیرین که نمیشه. بله نه در شورش چهارمغز میندن و در شیرینش دیگه همه شیر قطعی. زمین داری؟ بله آسیف داریم. ماشاءالله مالدار هم هستی؟ هست یک همتون. عروسی کردی؟ نه سه. عروسی نکردی؟ نکردم. چند سال هستی؟ 35 هستیم سه. 35 سال هستی؟ منم میگن تو بدر پیر شده اون عروسی بکنه ماشاءالله. نفر 35 سال است هنوز عروسی نکرده. تصمیم داری بخیر؟ ان شاء الله خیر به خدا. تصمیم داریم ان شاء الله. به خدا نیکو مبارک کنه بخیر زود چی میگن چم پایکت بسته شه ان شاء الله. بخیر باشید. ما اصطلاح کابولی‌ها داریم میگن نفر که نامزاد میشه میگن چهارپای شده نفر. ان شاء الله. تشکر از لطفتون. بخیر باشین. خیر باشید زنده باشید دیگه بر سرزمین اشکاشم. تشکر از لطفتون دیگه. ما خواستیم یک نمای از ولسوالی اشکاشم داشته باشیم، از شیرین زبانه این محله داشته. تشکر سه. قربانتون. بخیر باشید. شاهزاده دیگه همینجا پالی ما نشسته است. شما دیگه دیدین که ما چی میخوایم بگویم. مونده نباشید. سلام علیکم. نامتون فهیم الدین. فهیم الدین. من در میرا می آمدم یک رقم شمال تیز بود این موی مگه بعد ساخته این نال سایه من متوجه شدم به جانی بنده خدا. یک کمی طرفتر بین که می شری مبارک از اینا هم داشته باشیم. خب فهیم الدین گفتی؟ بله. خانه کجا؟ خانه وردوج. وردوج است؟ اینجا دیگه که مجاهدین اشکاشم هستی؟ بله من همیش کمش اشکاشم اشتباه میکنم صادقانه. شما اشتباه نمیکنین؟ نه. خب سمتای وردوج بخیر دیدیم جای بسیار مقبول و دیدنی داره، علل خصوص آبشار بسیار مقبول هست دیگه. ساعت شما خوب تیر است؟ بله ساعت ما تیر است. کجا میباشین شبانه؟ کندک نستیم. این کندک بالا که است؟ این همیجاست. ما شب آمدیم ناگهانی به اینجا که رسیدیم در استقامت ما متوجه همو چک پوینتی که دانه دروازه میشد نشدیم. در میرا او صدا کرد اونطور آمدیم پیش پس صدا شد گفت که شما صدا رو نمیشنوین چی بالا؟ گفتم تک رقم دوانده رو هستین. من گفتم مرا انسان از داخل موتر شیشه بلند بود هوا یخ بود گفتم متوجه نشدیم با احترامشون پایین شدیم چون شب بود ندیدیم چهره مبارکشونه. هر کس بود آدم بسیار خوبی بود لطف خوشم کرد پس اون معذرت هم خواست که ما گزارش شبکم نگفتم گپی نداره. خب خودت باز وردوج میری؟ ان شاء الله میریم. چه وقتا میری؟ یک 3 روز پس دیگه شلو میریم. 3 روز
یک 3 روز بعد دیگه دوست میری نو آه. عروسی کردی نه تو مجرد است مجرد هستیم. ان شاء الله کل تو مجرد است بله یا. بس اول می رفیق ما را بخیر غمش بخورین پایش بسته کنین ما شما که خورد است ایشالله اولی را یک پاشه بسته کنیم باز دخنون کم میزنیم. بخیر باشین سلامت. بیننده عزیز بیننده باشین هنوز جای دیگه مونده از اشکاشم که بر شما تقدیم میکنم حتما بیننده باشین باور دارم که خوشتان میاد ماما بر خاک کرایت سان میماند آواز ماماش بر خاک کرایت سان میماند همه ماند همه ماند اوف همه دوران بقا و باد سرا بگذشت هی خوبی و خشی و زشت و زیبا بگذشت یکی از کسایی که در بازارش کشم جمپرا و مو لباس ها کنه ایفون بجانم برابر است یک دونه باز بگیرم از پیشت یا نه السلام علیکم مونده نباشین چی حال دارین صحتمند بخیر آرام هستی جان بیا تو بیشی ما تو قصه کنیم گمش که من 4 زانو میزنم اینم اینجا با اجازه گرمتون سایه نکنین شاهزاده آدم بغلک سایه نکنین که ما می چهره مبارک صدا کنم برات بخیر دلتان سینه انجام جنسا که بخش نواردم به خدمت شما سی نامتون بگوین عزیز الله سی عزیز الله ماشاءالله عزیز الله جان چطور از کاروبار الحمدلله دوای سرتون خوب است الحمدلله سی دم راست هستی شکر فضل خدای خوب است صدا میکنی یا مردم میفهمن دیگه که اینجا می انجام میشه نه سی صدا نمیکنم خودشم میاد دیگه کم بیش میخرم کم پیسایی است بیسو ماشاءالله تاقین چقدر مقبول است الحمدلله خوب است از کجا گرفتی اینجا از مزار گرفتم سی از مزار گرفتی بله سی آنی تاقینا رو ما دیدیم تاقین کلا رو میگن مردم بدخشان و تخار تاقین کلا رو میگن ای دیده بودم خورتر ولی به این شکلی ندیده بودم گفتم باشه پرسان بکنیم خب نگفت یار از کجا میری دختر وطنی ما از چه رقمی چطور رو میبینیم از اینا را تو مزار است سی از مزار آوردیم سی اشکاشم سودا میکنیم سی از مزار آوردیش کاشم سودا میکنی خانه همین نزدیکا خانه در کشم است سی کشم تو اینجا خیلی کجا میباشی ما فعلا هم کافی نخواب میکنیم یک اتاق گرفتیم همین جای استراحت میکنیم سی کشم خبر دارین ما فکس 8 ساعت راه کردیم به اینجا رسیدیم از کشم خو عروسی کردی بله سی با چه پوچ است الحمدلله داریم سی با چند تاست دو تا سی داد خدا ماشاءالله دختر بچه یک بچه یک دختر است یک بچه یک دختر بله سی با بچه اکت کلان سه دخترک بچه کلان است بچه اکت کلان است مکتب دیگه شروع کرده چند سال است 3 سال است سی 3 سال است یک 4 سال دیگه از عروسی میشه توکل تعالی ان شاء الله این مردم بدخشان این سمتای شمال که می هر کدامش 2 زن داره خودت یک زن 2 زن تصمیم دارم یک تا بگیریم دیگه اونم شد یعنی تصمیم زن بعدی رو هم داری نه ان شاء الله داریم ما اینا بچه که کمی کلان شه سر پای شه یا دست پیشی میکنه کرد بله سی نفهمیدم گفتم بچه که کم کلان شه بخیر میاد دست پیشی میکنه کرد الحمدلله میکنه سی با ان شاء الله چرا نمیکنه حالا من شاگرد میگیری تصمیم داریم بگیریم شما را شاگرد تا شاگرد میگیریم آره دیگه مرد فکر نکنم شاگرد میگیره خوبه بسیار زیاد تشکر از خودت بخیر باشید ما اگه شد یک دونه از این لباسکای گرم میگیرم خور آدم هستم قیمتش چه رقم است از اینا کمک این باشه این نمونه اکشن شما بدم اینمی تو برام بگو اینا مثل قیمت ارزان است 700 خالی سی ارزانش 700 است آره سی با ارزانش 700 است قیمت از خودم چه رقم باشه چقدر مقبول این نازک نیست دور از زمستانی است چیزی که می آوردن زمستانی است تابستان نیست زیر دیگه 4 5 رو کالا بپوشی بازی رو بپوشی نه سی ان شاء الله نپوشم کفایت میکنه سی بخیر باشیم بسیار زیاد تشکر تشکر زین جیر باش سلامت باش بیننده عزیز بیننده برنامه ما باشین با گورستان بماند دل پر سگ از غم سی نگم بریان بماند
تکو تنها به قبرستان تاریکی بزری. ما رسیدم در سایه که بازار مشترک تاجیکستان و افغانستان است. همین لحظه من سر پلی که هستم پایینش دریای پنج است. ادامه دار همونطور رفته دیگه بیشتر قماندان طوله و همچنان بعضی کسا که همراه ما هستن در این ساعت موظف هستن. ما قبلا گفتم که نمیفهم بازار هست یا نیست، چون نمو یک کشمکش های اخیری بود. بازار مشترک نسبت به وقت جمع و جوش نداره، یعنی اونقدر کسی نمیاد یا ممکن اجازه نداره. یا باز من همراه قماندان صحبت میکنم، صحبت های از اونها را میخوایم داشته باشم، ببینیم که آیا آلیان بازار می باشه نمی باشه، کسی اجازه دارن ندارن به اینجا بیاین. و پیشتر میبینین سایه که سیم خاردار گرفته دیگه به او طرف خاک تاجیکستان هست. تا این جایی که ما آمدیم اینجا دیگه مربوط خود افغانستان، ساحه بدخشان، ساحه شکاشمش میاد دیگه. و در 5 قدمی پیشتر بریم ما همیشه متوجه پرچم بیرق تاجیکستان شدم. اونها گوره انشالله براتون در تصویر میگیریم. بیشتر انشالله صحبت های می داشته بینید اونو بیرق پیش را متوجه شدم. اینجا بیرق پرچم امارت اسلامی افغانستان هست. خوب است که اگر اجازه بتن همراه مرزبانای خود تاجیکستان هم صحبت داشته باشیم، همراه قماندان صاحب هم اینا همراه از اینام صحبت های داشته باشیم، قصه هایشون داشته باشیم. فکر کنین که ما در آخرین نقطه افغانستان هستیم، در جایی که بالاخره مرز بین تاجیکستان و افغانستان است. و در این جمع یک چیز را متوجه شدیم که میاجی صاحب گفت برای ما اینی دریا هست، دریای پنج. اینجا تقسیم شده، یکیش رفته به سمت خاک بدخشان، یکیش به طرف تاجیکستان رفته دیگه. خوبه یگان صحبت قماندان صاحب میخوایم داشته باشیم دیگه. قماندان صاحب اینجا هست، اگر بشه صحبت ها رو شروع بکنیم. اینجا استاد شد قماندان صاحب مخواد قصه کنیم. السلام علیکم ماندارم. علیکم و رحمت الله. طرف کامرا سیل بکنین نمی طرف. نامتون بگوین. قاری ظهیرالدین. قاری صاحب ظهیرالدین، چی حال و احوال است اینجا؟ چی گپ است اینجا؟ الحمدلله امن امان است سید، گپی نیست. خیر خیریت. خیر خیریت الحمدلله. شکر. اینجا دیگه یک مرز است دیگه، نی؟ مرز تاجیکستان و افغانستان. بله یوسف. باز بازار مشترک چه رقم از این وقتا هست نیست؟ نیست خیلی فعلا بازار مشترک نیست. دمو دوران دولت جمهوری تقریبا پیش از اینکه امارت اسلامی به افغانستان حاکم شد و دیگه پایتخت گرفتن، 1 ماه یا 2 ماه پیش از این همین دولت جمهوری همین بازار قطع کرده بودن، نبود سیب بازار مشترک. خب 1 ماه پیشش؟ بله یوسف 1 ماه پیش. یک چیز دیگه، بازار مشترک روز مشخص داشت مثلا، یا هر وقتی که می آمدن مثلا میتونستن اونا هم بیان به این بازار، ما هم بریم به این بازار؟ چه رقم روز مشخص داشت یا هر وقت بود؟ نه سبی بازار مشترک در هفته 1 بار بوده، روز شنبه. شنبه آغاز هفته. بله یوسف. دیگه هم در طرف مردم ها می آمدن از طرف تاجیکستان، اینجا مردم های افغانستان. این همی قسمت که انشالله ما و شما میبینیم. باز اینجا یک بازار است، بازار هم نیست، هم یک تعمیر است. همونجا بازار به نام بازار مشترک سرکز، هر چیزی از خود می آورده و میفروخته که مردم ما و شما بیشتر همین گیاها تولیدات خود وطن هم بله یوسف، گیاهای کوهی دوایی دیگه می آوردن برای اون مردم ها. دیگه اون مردم ها همون چیزی که رواج و رسم و رواج دارن در اونجا از خود می آوردن برای مردم ما و شما میفروختن. خب این بازار جای بود یا یک نقطه اساسی بود که تولیدات افغانستان به اینجا می آمد و نمایش گذاشته میشد، بعضیا می خریدن و همچنان تاجیکستان هم یا مردم تاجیک تباری که سمت تاجیکستان هستن اونا همین طرف می آمدن، چیزایی که اونجا تولید میکردن می آوردن اینجا به نمایش می گذاشتن و به فروش میکردن. متوجهم؟ بله یوسف. ما پیشتر خیلی میریم امروز قماندان صاحب کمی بازار بر ما نشان بده، گرچه بیروبار نیست، گفتن که بازار مشترک نیست. یک سوال دیگه در ذهن من گشته، در این کشمکش های اخیر آیا کسایی رفتن از زمین رو به سمت تاجیکستان؟ نه خیر، تا حال مردم ها آمده بودن، مردم های بیشترین همی مردم های هزاره تبار ما و شما
دیگه که هم یک تعداد شایعات بود، مردم ها واقعیت میترسوندن مردم یک در وحشت. اول شاید رفته باشه. دیگه آمده بودن همینجا. خب پس از طرف مسئولین و منصوبین یمی ولایت بدخشان برای او مردم اطمینان داده شد و اونم پس گشتن رفتن فعلا به زندگی عادی خود ادامه میدهند هستن. بخیر باشین. خیلی بریم سمت بازار. میریم بخیر. میریم سمت بازار ببینیم که اونجا چه گپ هست. با گورستان بمان. اتکو تنها به قبرستان نی تاریکی بزری خاک. من 2 دانه جمپرم پوشیدیم، هنوزم یخم زده، سرد است. خب مرز است گفته دیگه، مرز بیمانا دیگه که طبعا هوا سرد است. یک کمی خانمانا دی نیزیگاه قدر به نظرم نیست، چون بازار مشترک است، اجازه هم نیست که این طرف چهار اطرافش خانه باشه. هوا سرد است. او را نادیدم میرم با دل ارمانم. به احتمال زیاد این راه بازار نیست به نظرم. بازار مشترک بود، حتما یک راهی بوده که برشان مشخص مانده بودن که میرفتن در وسط بازار. این راهی است که به نظرم دروازه جد، چون طرف معلوم میشه کسی نرفته و قدر. ای بغانم سر نگردیدم، خدا نخواست اگر مردم. ای باوام سر نگردیدم، خدا نخواست اگر مردم. اواسایم اما بر خاک کرایت سان میماند. اواسایم امش بر خاک کرایت سان میماند. همه ماند همه ماند. اینجا بازار مشترک است، یعنی تولیداتی که از طرف افغانستان از طرف تاجیکستان می بود اینجا می آمدن بالاخره مفروختن. تنها همینجاست قماندان سرویسات شاید ما خودت یک قصه کنیم. خب این نمی محوطه مربوط بازار مشترک میشد که مردم از تاجیکستان و افغانستان داخل این نمیجا میشدن و خرید و فروش خود نمیجا چی میکردن. دروازه مثلا از کسی که از طرف بدخشان می آمدن، از طرف افغانستان اینجا می آمدن، از طرف تاجیکستان، امی یک دروازه است؟ بله آسیب این نمی دیگه دروازه هم داره. نه همی یک دونه است. مردم تاجیکستان دروازه جدا نبوده. نه سی نمی یک دروازه. بله آسیب. خو یعنی دروازه‌ای بوده که اینجا آمده. از معلوم میشه که دیر زمان میشه کسی نامده، چون این مسیر را هیچ جای پای و اشاره پای دیده نمیشد. بله آسیب خیلی پیشترم حضورتون عرض کردیم که یک دم ما پیش از سقوط حکومت جمهوری این بازار مسدود بود است. 2 ماه و 3 5 ماه دیگه چیزی کم 6 ماه شد. بله آسیب 6 ماه اینجا بازار نیست. بازار نیست. در آینده اتو شنیدیم که امکانش هست که این بازار بخیر دوباره شروع شود و بالاخره باز بیرو باز شود. خیلی طبعا دیگه امکان داره که انشالله شود. خشسیم ما که دیگه افغانستان با کشور افغانستان هم کشورهای همسایه روابط پیدا بکنن و چون همه مشکلات ولی فعلا به خاطر همین ناشناختنی که همین کشورها نمیشناسه امارت اسلامی را، به خاطر که همین یک حکومت مستقل و استقلال خود افغانستان به دست گرفته، فکر کنم به خاطر همین نمیشناسن. همین لهجه شیرین مردم تاجیکستان با بدخشان کم فرق داره به نظرم. بله آسیب خیلی همین شغنان میگن یک ولسوالی دیگه است که دیده باشین شاید همین خودش کاشم این مردم ها بسیار کم تفاوت داره با مردم تاجیکستان با او قریه. اصطلاحات چه بلد هستین از تاجیکستانی ها؟ نه خیلی ما تا حال نیستیم، ما از همین ولسوالی وردوج هستیم، با اینجا گشت گذارم نداشتیم. وقتی که ما آمدیم کردی کتشان نسات شدی کتشان؟ نیست تا حال نشد. هیچ نشدی؟ نیست. دوست داری که بشنوی باز بخیر کم تا شکر شب بتونیم قصه کنیم اما گپای شیرین مردم تاجیکستان هم داشته باشیم. چطور؟ خیا اجازه از طرف بزرگای امارت اسلامی اگر شود امر شود بالای ما انشالله باز 6 تا برخواست میکنیم همراهشون. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. زنده باشین. قربانتون. سلامت. جناب قاری صاحب هم به زحمت ساختیم تا اینجا. یکی از قاری صاحبای دیگه هم اینجاست. بیاین اینجا ببین شما. بیاین.
ماشاءالله یکی از شاعرای قلم به دست هستیم بنده خدا. بیاین این طرف بیاین. السلام علیکم. شما هم صحبت های شما را برنامه اجتماعی است، جنبه سیاسی نداره، فقط قصه هایتان رو میگیم. یکی از کسایی است که قلم به دست است، ماشاءالله شاعر هم هست. یکی از پارچه شعرهایش هم من شنیدم، یک جایی نمیشه بگویم براتون، خود قاری صاحب بر ما بگویه. اول خسته و مونده نباشید. زنده و سلامت باشید. عافیت دارین انشالله. شکر به فضل احسان خداوند. ماشاءالله بسیار قلم بالا دارین در شاعری. خود یک شوق و ذوق است دیگه، یگان وقت میاد یگان وقت میاد چیزی که در دست باشه ان شاء الله هستیم در خدمت من. خوب است. جناب قاری صاحب امین نامتونم بگوین، یک 4 چی میگن خطه از شعرهای خودم میخوایم داشته باشم. اسم ما مهراب الدین است، از ولسوالی وردوز هستیم. همراه قماندان صاحب کندک هم هستیم دیگه. قماندان صاحب کندک باعثی امیر اپراسیون اینجا ما را تعیین نموده، فعلا امروز زندگی میکنیم اینجا. قماندان صاحب ماشاءالله آدم خوش برخورد، شیرین زبان. همه مردمی که سمت بدخشان هستن جدی شیرین زبان هستن. سمت ولایت‌های دیگه به تصویر کشیدیم، همه ولایت‌های افغانستان یک زیبایی خاصش همون لهجه ها و صحبت ها و قصه‌های مردم این وطندار افغانستان ما. آدم دیگه نمیمونه که بالاخره از ذهن فکر دور باشه. جاتر جای رفتیم شما با تصویر دیدین، اما حرفای شیرینشون واقعا دوست داشتنی هست. یک پارچه شعر که اگر در ذهنت باشه بر ما فقط بگوین، این بیننده هم هستن چون ماشاءالله قلم خیلی بالا دارم. من پیشترم گفتم شعر از این هم یک جای شنیدم دیگه. اگه هرچی بیان بکنم کم از بهتر از زبان خودشون یک دو کلمه‌شه بشنویم. والا در وقت پرسون میکردی دیگه تا هنوز خود رسانه نگفته ایستیم به هیچ کس هم چیزی که فعلا پیش بالاخره تلویزیون آریانا در خدمت. تلویزیون آریانا خواست و ان شاء الله یک برنامه خاص اگر باشد باز نما رو روش هم صحبت میکنیم. از چیز شعرهایی که در دستت باشه ان شاء الله باز هم رو میخونیم. حالا یک دو پارچه که شعر نداری بسیار خورد به خب صدای ما خالی نمونه دیگه. خب ان شاء الله هستیم با در چیز براتون برابر میکنیم. نه نخواست. خب خیر بر صورت باز ان شاء الله. ان شاء الله. خب بیننده عزیز میریم پیشتر. اگر بتونیم یگان صحبت های مرزبانای تاجیکستان اگر اجازه بدن داشته باشیم خوب میشه. یگان صحبت های اونا رو می داشته باشیم. باز ان شاء الله پایان برنامه مازش کاشم می باشه. اگر دیدم خدا نخواست اگر مردم ای با او هم سر نگردیدم خدا نخواست اگر مردم اواسایم اما بر خاک کی را یکسان میماند اواسایم اماش بر خاک کی را یکسان. خب بالاخره ما تصمیم داشتیم همراه بعضیایی که در مرزبانی سرحد افغانستان و تاجیکستان قرار دارن صحبت‌های داشته باشیم. متاسفانه نتونستم که موفق شم همراهشون صحبت بکنیم چون اونا اجازه صحبت همراه ما نداشتن و ما بالاخره به نقطه آخری که بالاخره بین مرز تاجیکستان و افغانستان هست رسیدیم و سایه اشکاشم میگن اینجا را، ولسوالی اشکاشم، بازار مشترک که بیشتر با شما نشون دادم، بازار مشترک بین تاجیکستان و افغانستان هست. تشکر میکنم از جناب قماندان صاحب که ما را یاری کردن تا اینجا. صحبت های راستش هم زیاد زنگ زد همراه اون طرف صحبت های داشتن، خوب است ارتباط تلفنی دارن، قصه کردن همراهشون دیگه. اجازه گفتم نداریم که صحبت بکنیم. بازم از شما تشکر بسیار زیاد قاری صاحب. سلامت باشید. سلام رنج نمودیم که ما تا اینجا به زحمت شدید. سلامت باشید. حق دارین بالای زنده باشین، همیتون زنده باشین. از کلتان تشکر. بیننده برنامه دیار ما از ولسوالی اشکاشم بدخشان بودین. دیگه تا برنامه بعد دیار ما که بازم ما وارث مجددی در خدمت شما قرار میگیرم. تک و تکتون به الله پاک و بی‌نیاز می سپارم. خوش و آرام باشین. الله حافظتان. آغوشی وطن، آغوشی وطن. ها